امروز با یکی از دوستام که در زمینه موزیک خیلی صاحب نظر هستن داشتم تلفنی حرف میزدم. بهم گفتش که سحر تمرینایی که میکنی رو جایی نذار، یا مثلا موزیکایی که ضبط میکنی رو که به صورت تمرینیه جایی پلی نکن. ولی من با تمام احترامی که براش قائلم فکر میکنم که چرا نباید این کارو بکنم، چرا نباید آدم ها چالش های تمرین و اشکالات قبل از آماده شدن رو ببینن. و خیلی چیز طبیعیه که آدم در دوران تمرین چالش داشته باشه یا صداش خیلی عالی نباشه و اینا با تمرین و سخت‌کوشی به دست میاد به نظرم، و مثلا زمان میبره که آدم توی یه کاری خوب و عالی بشه. من اعتقادی به این قضیه ندارم، برای همین تصمیم گرفتم این قسمت از تمرینم رو براتون بذارم. خواننده اصلی این موزیک خانم مرضیه هستن. تصاویر از ساحل شهسواره که توسط خانم سارا محمدی فر گرفته شده و پیانو رو هم آقای شاهری نواختن. البته ایشون استاد عزیز من هستن که خیلی به من زحمت میکشن و خیلی به من لطف دارن. خاطرات عمر رفته در نظرگاهم نشسته، در سپهر لاجوردی آتش آهم نشسته. ای خدای بی نصیبان طاقتم ده، طاقتم ده. قبلگاه ما غریبان طاقتم ده، طاقتم ده. یکی از مسائلی که خیلی دوست داشتم توی اولین جلسه‌ای که قرار با هم حرف بزنیم در موردش صحبت کنیم، یکی از با اهمیت‌ترین مسائل به نظرم مسائل دخترای نوجوان و خانم‌های جامعه هست. البته من آدم ماتور برو ماتوری با نامزد چطوری برو دیگه تزامید اینجا پارک کنی. سه اسفند دو اسفند. قد از صدای موتور بدم میاد. 100 تا ماشین بره این آلرژی رو هم از موتور به قرآن فقط این صدا رو برام تداعی میکنه، نمیدونم چرا. تمام موتورهای رو زمین امروز صف کشیدن. صدای قورباغه هم میاد تازه. سلام دوستای عزیزم، خسته نباشید، وقتتون بخیر. یکی از مهمترین مسائلی که به نظرم در موردش کم صحبت میشه مسائل دخترانه. دخترای ما وقتی که پریود میشن چقدر تحت فشار زیادی قرار میگیرن و چقدر مسائل مختلفی براشون پیش میاد. حالا از نظر روانی و روانشناختی که یه بحث جداگونه از کار من نیست، ولی من به عنوان یه پرستار خیلی میبینم که خود بچه‌ها خیلی عصبی ترن، خیلی ماماناشون خیلی دچار چالش میشن و خود من حتی نوجوان بودم این چالش برام به وجود اومده. دوست ندارم مثلا بچه‌های دیگه این تجربه تلخ داشته باشن.
حالا علاوه بر اختلالات هورمونی که به وجود میاد که اون دیگه به هر حال اجتناب ناپذیره و کارش نمیشه کرد، یکی از مسائل خیلی مهم مسئله اینه که بچه‌ها توی دوران خیلی دچار آنمی یا فقر آهن میشن و خیلی بی صدا این فقر آهن جلو میره و پدر مادرها متوجه این قضیه نیستن و بچه خودش فقط میبینه که عصبی تر شده، تمرکزش کمتره، حواس پرتی داره، خوب نمیتونه درساشو یاد بگیره. بعد و یکی از علائم خیلی مهم توی همین کمبود آهن و افت آهن، یعنی اصطلاحی هست تو پزشکی بهش میگن پیکا، چیزای میل به چیزای بیهوده و بی ارزش، بی فایده. مثلا بچه‌ها دوست دارن هی برن یخ بخورن، هی خاک بو کنن، از بوی برنج خوششون میاد، از بوی بعضی حتی من دیدم از بوی روغن نباتی، خوردن روغن نباتی، یا اینکه زمینی که از بارون اومده بوی خاک ازش بلند شده، به این چیزا مثلا مهر میخورن، مثل خانم‌های باردار که زیاد مهر و خاک و این چیزا میخورن. بچه‌ها گرایششون به این چیزاست و پدر مادر فکر می‌کنن بچه دچار اختلال روانی شده، در صورتی که نمیدونن بچه شدیداً دچار کمبود آهن شده و باید خیلی به این قضیه دقت کنن. در زمان پریود به دخترها آهن بدن، حتی دخترای تا سنین باروری، خانم‌ها تا سنین باروری هم همین حالت رو دارن، یعنی اینکه به خاطر زایمان، به خاطر پریود خیلی خون و آهن از دست میدن. اگه آهنشون نرمال باشه توی آزمایش‌ها تو زمان پریود آهن مصرف کنن، اگه نرمال نباشه که اصلا باید با دستور پزشک حتما قرص آهن مصرف کنن. اینجا تو فضای باز بیرون کنار دریاست، دارم براتون ویدیو میگیرم، صدای طبیعت و اینا میاد، ببخشید. به نظرم برای اینکه دخترای قوی‌تر و سالم‌تر و خوشگل‌تر و جذاب‌تر داشته باشیم، باید خیلی به مسائل اینجوری بچه‌ها و نوجوان‌ها اهمیت بدیم. حتی خانوم‌ها، اصلا فقط بحث نوجوان‌ها نیست، خانوم‌ها هم خیلی درگیر این قضیه میشن، موهاشون میریزه وقتی پریود میشن، اون آهنه جایگزین نمیشه، خیلی ریزش مو دارن، بعد نمیدونن دلیلش چیه. حالا من میگم حالا نه که تمام عوامل ریزش مو از کمبود آهن باشه، نه، ولی یکی از عوامل ریزش مو توی خانم ها کمبود آهنه. آهن از دست میدن و جایگزین نمیکنن و عصبی و پرخاشگر و خیلی بد اخلاق و رنگ پریده و اینا میشن. میدونین خیلی خیلی مسئله مهمیه به نظرم و من چون خودم این چالش رو داشتم توی نوجوانی، دوست داشتم پیکا بخورم، خیلی سراغ یخ و نمیدونم مهر رو اینجور چیزا میرفتم، دوست ندارم این تجربه تلخ برای دختر دیگه تکرار بشه. یعنی اولین چیزی که به ذهنم رسید در موردش با هم حرف بزنیم همین مسئله کمبود آهن دخترای نوجوان بود. امیدوارم که براتون مفید باشه و دخترای خوشگل‌تر، سالم‌تر، قوی‌تر و مهربونتری رو بتونیم پرورش بدیم، اعصابشون سر جاش باشه، حداقل عواملی رو که ما میتونیم درست کنیم و خودمون درست کنیم. مثلا همین کمبود آهن یه چیزیه که خیلی راحت میشه درست کرد، ولی حالا اینکه تو هورموناشون چه مشکلی به وجود میاد، به هر حال اون اجتناب ناپذیره، ولی کاری که ما میتونیم براشون انجام بدیم و براشون انجام بدیم، مثل همین جایگزین کردن آهن. مرسی، وقتتون بخیر. ساغرم شکسته ساقی، رفتم ز دست ساقی. ساغرم شکسته ساقی، رفتم ز دست ساقی. در میان طوفان بر موج غم نشسته منم،
یک بار مهر غم زده شد بر سرنوشت آدم. ساغرم شکسته